اگر امیرالمؤمنین علیه الصلاه و السلام یک کاری بکنه که در او ریزی پیغمبر باشه، در اون کار بی حرمتی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم باشه، امیرالمؤمنین علیه الصلاه و السلام اون کار رو میگه من انجام نمیدم، چون حرمتش به پیغمبر میگه، حرمت اولا، یعنی اون حرمتی که به خاطر زن بودن پیغمبر هست و اینو ما قبول داریم، درسته؟ به خاطر اینکه زن پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بوده، این که او را بیاد کسی به او مثلا یک حرف بی‌ناموسی بهش بزنه، خلاف عفت بزنه، یا کار به یکی به عزت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر بگرده، او کاملا مردود، جایز نیست. اما چیزهایی را که خود پیغمبر گفته، چیزهایی را که خدا در قرآن خود گفته، مانند کافر بودن عایشه، مانند منافقه بودن عایشه، مانند فتنه بودن عایشه، مانند جهنمی بودن عایشه، اینا هیچ اشکالی نداره. درست شد؟ درسته، ولی باید بالاخره یه جوری باشه که همون جوری که خدا گفته، همون جوری که خدا گفته کافره، ما یک لفظ زیاد